آیا واکسن HPV رو همه باید بزنن یا اینکه فقط مختص خانم هاست؟ آیا استخر رفتن میتونه اون محیطی باشه که این ویروس رو به ما منتقل بکنه؟ آیا دستگاه‌های لیزر میتونن این ویروس رو به ما منتقل بکنن؟ و اصلا راه انتقال HPV چه چیزی هست؟ راه پیشگیریش چه چیزی هست؟ آیا واکسن توصیه میشه یا نه؟ و اینکه چه سن دریافت این واکسن هست؟ تمام سوالات متداولی رو که من چند روز گشتم و پیدا کردم قرار جوابش رو توی این ویدیو بشنویم. ابتدای ویدیو یک مقدار اطلاعات کوچیکی بهتون میدم راجع به این ویروس و بعد میریم جواب تک تک این سوالات رو میدیم. پس سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید. یادتون نره که همین الان ویدیو رو لایک بکنید. اگر کانال رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب بکنید و وظیفه انتشار این ویدیو مثل همیشه بر عهده خود شماست. این ویدیو برای تمام افراد توصیه میشه دیدنش. اگر که مادر هستید، فرزندی دارید، بهتون توصیه میکنم حتما این ویدیو رو ببینید، برای اینکه قراره راههایی رو با هم دیگه یاد بگیریم و اطلاعاتی رو بهتون بدم که خیلی زیاد به دردتون میخوره، برای اینکه این ویروس میتونه خطرات جبران ناپذیری رو برای همه داشته باشه. و اگر هم که در این گروه نیستید، به نظرم خوبه که این اطلاعات رو داشته باشید، برای اینکه میتونه حتی به شخص خود شما کمک بکنه. حالا بریم ببینیم که اصلا ویروس HPV چه چیزی هست. ویروس پاپیلومای انسانی یا HPV که بهش میگن Human Papilloma Virus یکی از شایع ترین ویروس های انتقال یافته از راه جنسیه که حدود 80% از افراد در طول زندگیشون به این ویروس مبتلا میشن. این ویروس بیش از 100 نوع مختلف داره که بعضی از اون انواع کاملا بی ضرر هستن و خود به خود توسط دستگاه ایمنی ما از بین میرن، اما بعضی از انواع این ویروس ها میتونن عفونت های مداوم و مشکلات جدی مثل زگیل های تناسلی و حتی سرطان رو ایجاد بکنن. اگر کسی به ویروس HPV مبتلا بشه که اکثرمون شدیم و یا میشیم، چند نوع خطرناک داره این ویروس که باید بشناسیمشون. حدود 14 نوع از انواع HPV میتونه باعث بروز سرطانهای مختلف مثل سرطان گردن رحم، مقعد و حتی گلو میتونه بشه. نوع 16 و 18 از انواع سرطانزای این ویروس هستن که 70% موارد سرطان رحم یا گردنه رحم رو ایجاد میکنن متاسفانه. حالا سوالات پرتکرار در رابطه با ویروس HPV چی هست؟ اول اینه که چطوری ویروس HPV منتقل میشه. ویروس HPV از طریق تماس پوستی و جنسی منتقل میشه. این ویروس میتونه حتی از طریق تماس جنسی بدون دخول هم منتقل بشه. استفاده از موارد پیشگیری برای مثل کاندوم به طور کامل از انتقال این ویروس متاسفانه جلوگیری نمیکنه، ولی خطرش رو میتونه خیلی کمتر بکنه. سوال دوم این هستش که آیا HPV همیشه باعث بیماری میشه؟ خیر. اکثر افرادی که به HPV مبتلا میشن بدون هیچ علائمی ازش رهایی پیدا میکنن. سیستم ایمنی بدن ما معمولا این ویروس رو طی چند ماه تا چند سال که ماکسیموم 2 سال هست میتونه از بین ببره، ولی بعضی از افراد به خاطر عدم پاکسازی ویروس، به خاطر اینکه این ویروس همچنان در بدنشون باقی میمونه و سیستم ایمنیشون نمیتونه این ویروس رو از بین ببره، دچار مشکلات جدی‌تری مثل زگیل های تناسلی یا حتی خدای نکرده سرطان میشن. سوال بعدی، آیا مردها هم به HPV مبتلا میشن؟ بله. HPV هم مردان و هم زنان رو تحت تاثیر قرار میده و میتونه باعث مشکلاتی بشه که با هم دیگه راجبش صحبت کردیم. سوال بعدی، چطوری میتونیم از این ویروس پیشگیری بکنیم؟ یکی از موثرترین راه‌ها واکسیناسیون هست. استفاده از وسایل پیشگیری و داشتن روابط جنسی ایمن هست. واکسن HPV یکی از مهمترین راه‌های پیشگیری از این ویروس هست. سوال بعدی، آیا این واکسن برای همه مناسبه؟ واکسن HPV برای پسرها و دخترها از سن 11 تا 12 سالگی توصیه میشه، ولی افراد تا سن 46 سالگی همچنان میتونن این واکسن رو دریافت بکنن با مشورت پزشک. حالا بیایم ببینیم که مزایا و معایب این واکسن که گارداسیل باشه چه چیزی هست. اولین مزیتی که داره پیشگیری از سرطان‌های مرتبطه. دومی کاهش احتمال
ابتلا به زگیل‌های تناسلیه. سومی اثر طولانی مدتشه. تحقیقاتی که کردن نشون داده که ایمنی ناشی از این واکسن طولانی مدته و میتونه برای مدت زیادی در برابر ویروس بدن شما رو محافظت بکنه. نکته بعدی قابل استفاده است برای همه. گارداسیل هم برای مردا و هم برای زنها توصیه میشه. حالا بریم ببینیم که معایبش چی هست. میتونه عوارض جانبی خفیفی داشته باشه مثل بقیه واکسن ها، در تورم و چیزهایی که خیلیاتون تجربه کردید. مورد بعدی هزینه‌شه. اگر که تو کشوری هستین که بیمه تقبلش نمیکنه هزینه بالایی داره. بعدی محدودیت سنی داره. گارداسیل برای افراد زیر 9 سال توصیه نمیشه و اثراتش برای افراد بالای 45 سال خیلی زیاد نیست طبق مطالعاتی که انجام دادن. و مورد بعدی نیازمند دریافت چندین دوزش هستید. افراد معمولاً باید چندین دوز که 2 تا 3 دوز هست رو دریافت بکنن برای اینکه به بیشترین حد ایمنی برسن. راه انتقال ویروس HPV چی هست؟ اولی از طریق تماس جنسی هست. شایع ترین روش انتقال HPV از طریق تماس جنسی هست. حالا هر نوع تماس جنسی میتونه باشه. این ویروس میتونه از طریق تماس مستقیم با پوست آلوده یا غشاهای مخاطی در ناحیه تناسلی منتقل بشه. دومی تماس پوستیه. HPV میتونه از طریق هر نوع تماس پوستی با ناحیه تناسلی منتقل بشه حتی اگر رابطه جنسی کامل صورت نگیره. پس تماس پوستی با ناحیه تناسلی، نه اینکه پوست دست شما به دست کسی بخوره که HPV داره و این ویروس منتقل بشه. از طریق تماس پوستی با اون ناحیه تناسلی این ویروس منتقل میشه. اینو گفتم برای اینکه خیلی این سوال پیش میاد. بعدی از طریق دهان میتونه باشه. رابطه جنسی دهانی هم میتونه باعث انتقال این ویروس بشه. نکته بعدی در طول زایمانه. در بعضی از موارد خیلی نادر توی مقالات اومده که ویروس HPV میتونه از مادر به نوزاد در حین زایمان منتقل بشه که در بعضی موارد میتونه باعث ایجاد عفونت‌های تنفسی در نوزاد یا زیگیل در ناحیه گلوی اون نوزاد بشه. استفاده مشترک از وسایل شخصی. اگرچه انتقال از طریق وسایل شخصی مثل حوله و لباس نادره، اما در صورت تماس با نواحی آلوده احتمال داره که ویروس منتقل بشه. حالا سوال بعدی، آیا توی استخر میشه این ویروس رو گرفت یا نه؟ سوالی که خیلی از من پرسیدن. خیر، ویروس HPV از طریق آب استخر منتقل نمیشه. این ویروس فقط از طریق تماس مستقیم پوست به پوست و تماس جنسی یا تماس پوست با ناحیه تناسلی آلوده منتقل میشه. شرایط محیطی مثل آب که درش کلور داره برای ویروسی مثل HPV مناسب نیست و باعث از بین رفتنشون میشه. به خاطر همین هست که احتمال انتقال HPV از راه استخر، سونا یا جکوزی تقریبا صفره. آیا این ویروس در حین انجام دادن لیزر موهای زائد به ما منتقل میشه؟ احتمال انتقال ویروس HPV در حین لیزر خیلی کمه، اما نمیتونیم اون رو به طور کامل ردش بکنیم. اگر دستگاه‌های لیزر به درستی تمیز و ضدعفونی نشن، احتمال انتقال این ویروس از فردی به فرد دیگه وجود داره، به خصوص اگر ویروس در ناحیه تناسلی یا اون ناحیه پوستی قرار گرفته که همونجا دارن لیزر رو انجام میدن. برای کاهش خطر در طول انجام دادن لیزر موهای زائد باید دستگاه‌ها به درستی استریل بشن یا سریشون عوض بشه و اپراتوری که داره این کار رو انجام میده حتما از دستکش استفاده بکنه. پس حواستون باشه به جاهایی مراجعه بکنید که بهداشت رو 100% دارن رعایت میکنن. و سوال آخر اینه که از چه سنی این واکسن توصیه میشه؟ واکسن HPV برای هم دخترها و هم پسرها توصیه میشه. سنش معمولاً بین 11 تا 12 سالگی هست. زیر 9 سالگی توصیهش نمیکنن. میتونن دوباره توی سن 26 سالگی هم دریافتش بکنن اگر توی 11 و 12 سالگی دریافت نکردن، و تا سن 45-46 سالگی همچنان میشه دریافتش کرد. و یک نکته مهم، حالا چرا باید آقایون این واکسن رو بزنن؟ برای اینکه همه فکر میکنن که آقایون به این ویروس دچار نمیشن و فقط خانوم ها هستن به دلیل وجود رحم، چون که میگن سرطان دهانه رحم یا گردن رحم توسط این ویروس انجام میشه درصد بالاییش، پس آقایون چون این بخش رو ندارن به این ویروس دچار نمیشن. سرطان آلت تناسلی، مقعد و گلو همچنان چیزهایی هستن که اگر این ویروس از بدن پاک نشه میتونه همچنان در آقایان هم
این سرطان ها رو به وجود بیاره. پس هم برای خانم ها و هم برای آقایون پیشنهاد میشه که این واکسن رو بزنن. پس من بهتون توصیه میکنم که حتما واکسن رو بزنید. اگر فرزندی دارید حتما این واکسن براش زده بشه و خودتون هم اگر در این رنج سنی هستید یادتون نره که واکسن رو بزنید. همه ما ممکنه که این ویروس رو گرفته باشیم و بدنمون تا حدی پاکش کرده باشه. خیلی راحت میتونید تست بدید، به پزشک زنان مراجعه بکنید که میتونن این تست ها رو بگیرن و بهتون بگن که آیا داریدش یا اینکه ندارید و اگر ندارید بهتره که واکسن رو بزنید. خیلی ها با تقویت سیستم ایمنیشون تونستن این ویروس رو از بین ببرن. معمولا این ویروس تا 2 سال توی بدن باقی میمونه، بیشترین حدش، و بعد توسط دستگاه ایمنی ما پاک میشه. اگر ایمنیتون پایین باشه و اگه بدنتون نتونه این ویروس رو پاک بکنه، میتونه شرایطی رو مهیا بکنه که به این مشکلات خدایی نکرده دچار بشید. پس خیلی مواظب خودتون باشید، حواستون رو جمع بکنید، این نکات ایمنی رو جدی بگیرید و اینکه به حرف کسایی که میگن واکسن نزنید واقعا گوش ندید. بهتون توصیه میکنم که این ویدیو رو حتما ببینید، برای اینکه اینجا راجع به 0 تا 100 لیزر با هم دیگه صحبت کردیم که آیا اصلا لیزر خطرناکه، برای اینکه اون اشعه‌ای که از دستگاه لیزر ساطع میشه و به پوست ما میخوره ممکنه بتونه مشکلاتی رو به وجود بیاره.